ریکی از راه دور به فاصله ربطی نداره، به مکان آگاهی ربط داره. دقت کنید، وقتی آگاهی در یک نقطه متمرکز بشه فضا و زمان فرو میریزه. اونجاست که ریکی جریان پیدا میکنه. اگر این نکته رو گرفتید میتونید ریکی کار خوبی بشید، میتونید انرژی درمانی رو شروع کنید و کار کنید. عزیزان، استاد یا پرتو بخش در ریکی انرژی ارسال نمیکنه. به خصوص در ریکی پورتال قدرت که خود من خالقش هستم، میاییم یک پورتال طلایی باز میکنیم، پورتالی که مبناش فرکانس های طلاست. یک پورتال طلایی باز میکنیم و پرتوجو رو با این پورتال، با فرکانس های طلای این پورتال همساز میکنیم، همسو میکنیم. بعد خود به خود، به خاطر اینکه این پورتال بر مبنای فرکانس های طلا طراحی شده، خود به خود سیستم آگاهی فرد شروع میکنه به تغییر کردن و اینجاست که جریان ریکی خودش جاری میشه. اینطور نیست که من استاد بخوام ریکی رو ارسال کنم. انرژی ارسال کردنی نیست. پورتال قدرت باز میشه، پرتوجو با اون همساز میشه، هم فرکانس میشه و بعد از اونه که ریکی جاری میشه. در این ویدیو میخوام روش همسو کردن دیگران رو به شما بیاموزم. میخوام بهتون یاد بدم چجوری برای دیگران ریکی ارسال کنید. اگر مایلید بشنوید، لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. قبل از اینکه شروع کنید به ارسال انرژی، البته گفتم انرژی ارسال نمیشه و به خاطر اینکه این مرسوم شده منم دارم ازش استفاده میکنم. قبل از اینکه پرتوجو رو با فرکانس طلا همسو کنید، همساز کنید، پیش نیازی لازمه که الان براتون توضیح میدم. پیش نیازهای ارسال ریکی از راه دور اینها هستن عزیزان. اول از همه داشتن یک نیت شفاف. شما به عنوان پرتو بخش میخواید ارسال انرژی کنید، میخواید پرتوجو رو در پورتال قدرت قرار بدید تا آگاهیش تغییر کنه و ریکی جاری بشه. باید یک نیت شفاف داشته باشید. نیتتون چیه؟ به سادگی وقتی که چشماتون بسته است نیت میکنید مثلا شخص X رو، مثلا علی احمدی از اصفهان، تاریخ تولدش هم بدونید بهتره، میخوام این شخص رو، آگاهی این شخص رو تغییر بدم. با چی؟ همسو کنم، همفازش کنم با فرکانس های پورتال قدرت. در ریکی پورتال قدرت از این استفاده میکنیم. در ریکی الماس اتری که اون هم باز خالقش خود من هستم، نیت رو تغییر میدید به همسو کردن با ریکی الماس اتری. ولی الان من تماما از ریکی پورتال قدرت استفاده میکنم چون بسیار خوب درخشیده. قریب 90% افرادی که در همسویی شرکت میکنن تجارب شگفت انگیزی دارن عزیزان. من این تجارب رو در کانال بودگاه تلگرام گذاشتم. میتونید با لینکی که در دیسکریپشن یا بایو هست برید توی کانال بودگاه تلگرام و این تجارب رو بخونید. تماما من فوروارد کردم. ابتدا کپی پیست میکردم ولی بعدها فوروارد کردم، یعنی مستقیما از اکانت های عزیزان پرتوجو ارسال کردم توی کانال بودگاه. برید بخونید، تعجب میکنید. اینقدر شفاف، اینقدر تجارب درخشان، خیلی عجیبه. برید مطالعه کنید، متوجه میشید. پس عزیزان یک نیت شفاف میخواد. من میخوام شخص X رو، علی احمدی رو که ساکن همکنون در شهر اصفهان، با سطح یک ریکی پورتال قدرت همسو کنم.
همین نیت کافیه. فقط باید حضور ذهن داشته باشی، این از توی ذهنتون پاک نشه، دنبال تفکرات دیگه نرید. پس نیت اولین اصله. دومین این که بعد از اینکه نیت کردید، بدنتون رو، ذهنتون رو و قلبتون رو آروم. معمولا با 3 تنفس عمیق این کار انجام میشه. 3 نفس عمیق بکشید با دمهای طولانی و بازدمهای طولانی تر. دم 4 شماره طول بکشه، بازدم 6 شماره. 3 نفس عمیق که بکشید آماده میشید، بدنتون آروم میشه، ذهنتون آروم میشه و آماده میشید برای ادامه مسیر. مرحله بعد عزیزان، نسبت به نتیجه نباید وابستگی داشته باشید. نتیجه رو به حال خودش رها کنید. گفتم حدود 90% افراد تجارب عالی داشتن، ولی 10% هم تجربه‌ای نداشتن. به هیچ عنوان ریکی رو حس نکردن. این برای من پرتو بخش اصلا مهم نیست. من وظیفم انجام درست مراحل همسویی و ارسال ریکی هست. نتیجه هرچی میخواد باشه و مسائلی ربط داره که من در ادامه براتون توضیح میدم. پس نباید وابستگی به نتیجه داشته باشید. و مرحله بعد که مرحله اصلیه، باید پورتال قدرت رو احضار کنید. در اون حالی که بدنتون آروم گرفته، ذهنتون آروم گرفته، باید پورتال قدرت رو احضار کنید. همونطور که در دوره پورتال قدرت بهتون یاد دادم، باید فرکانس طلا رو حس کنید. همون تمرین هایی که در دوره پورتال قدرت بهتون دادم رو خیلی سریع در عرض 1-2 دقیقه انجام میدید تا فرکانس طلا آشکار بشه. این بسیار مهمه. عزیزان، شما دارید آگاهی شخص دیگه ای رو با آگاهی خودتون همسو میکنید، هم فرکانس میکنید. پس باید آگاهی خودتون شامل فرکانس های ریکی پورتال قدرت باشه یا هر ریکی دیگه ای که کار میکنید. باید قبل از این که بخواید آگاهی پرتوجو رو با خودتون همسو کنید، باید خودتون فرکانس های طلا رو، فرکانس های اون سبک ریکی رو احضار کرده باشید و باید اون فرکانس ها در وجودتون جریان داشته باشه. حالا فرکانس ریکی پورتال قدرت بر مبنای فرکانس طلاست که باعث بیداری قدرت درونی و حس اقتدار در وجودتون میشه. در مرحله بعد باید چاکرای قلب خودتون رو فعال کنید. عزیزان، در ریکی و انرژی درمانی چاکرای قلب حکم امضای شما را داره. اصولی ترین و مهمترین بخش وجودتونه. از چاکرای قلب که ریکی جریان پیدا میکنه، یعنی در وجود خودتون جریان پیدا میکنه تا آگاهی شما با فرکانس اون سبک ریکی همسو بشه. پس خیلی راحت در حالتی که نشستید، بدنتون آروم شده، ذهنتون آروم شده، چاکرای قلب خودتون رو حس کنید. میتونید دست راستتون رو روی جناق سینه‌تون بذارید، چاکرای قلب رو حس کنید و در ریکی پورتال قدرت، به خصوص در ریکی پورتال قدرت، باید حس کنید که در چاکرای قلبتون، در جناق سینه‌تون یک توپ طلایی داره میدرخشه. باید حس کنید فرکانس های طلا رو. عزیزان، باید حس کنید که این توپ طلاست، از طلای 24 عیار ساخته شده. فلزیتش رو حس کنید. حس کنید که عنصر فلز طلا در چاکرای قلب شما مستقر شده. هنگامی که این رو حس کردید، ارتعاشات طلا رو حس کردید، بفرستیدش توی ستون فقراتتون. بذارید ستون فقراتتون که حکم مرکز آگاهی شما رو داره با فرکانس های طلا همساز بشه. پس در این مرحله شما چاکرای قلبتون رو با فرکانس های اون سبک ریکی همسو میکنید. در این شرحی که من دارم میدم
راجع به ریکی پورتال قدرت دارم صحبت میکنم. پس ستون فقرات و قلبتون مملو از فرکانس های طلا میشه و آماده میشید که ارتباط رو با پرتوجو برقرار کنید. در مرحله ارتباط با پرتوجو عزیزان نیازی نیست که صورت شخص رو واضح ببینید. اگر ببینید عالیه، عالی میشه. ولی برای شمایی که مبتدی هستید و دوره تاثیر از فاصله رو ندیدید، نیازی نیست که صورت شخص رو کاملا واضح به تصویر بکشید. همینقدر که حس حضور انرژی رو داشته باشید کفایت میکنه. همانطور که در ویدئوی ساخت ایگرگور خدای ثروت براتون شرح دادم، میتونید از یک دایره شفاف استفاده کنید به عنوان مرکز آگاهی پرتوجو. یک حس انرژی رو باید ایجاد کنید. حس کنید که آگاهی فرد در بسته ای از انرژی در جلوی روتون حاضره. نیازی نیست به مکان فکر کنید عزیزان. همانطور که در ابتدای ویدیو شرح دادم، ریکی پورتال قدرت به فضا و زمان ربطی نداره. آگاهی در هر لحظه در همه جا حضور داره. مثل همینقدر که حس کنید آگاهی پرتوجو روبروتون حضور داره کفایت میکنه. خیلی واضح حس کنید، احساس کنید که این آگاهی حضور داره. باید حس جریان رو داشته باشید. باید حسش کنید، از لحاظ وجودی اون جریان رو حس کنید، جریان حضور آگاهی پرتوجو. و اما در مرحله اعلام فرمان ریکی میتونید از جمله بندی خودتون استفاده کنید. فقط خیلی واضح توی ذهنتون تکرار کنید: من همکنون شخص فلانی رو که ساکن در فلان جا هست با فرکانس طلای ریکی پورتال قدرت همسو میکنم و اجازه میدم که این آگاهی که فرکانس های آگاهی ریکی پورتال قدرت به صورت هوشمند جریان پیدا کنن. همین کفایت میکنه. با جمله بندی خودتون قضیه رو تمومش کنید. عزیزان بعد از اون نباید فشار بیارید. اینطوری کار نمیکنه. همینقدر که حضورش رو حس کنید و فرمان رو بدید، بگید که جریان ریکی جاری میشه، کفایت میکنه. در همون حالتی که هستید مدیتیشن کنید، ولی اجبار ذهنی نداشته باشید. فشار نیارید که فکر کنید دارید امواج انرژی رو ارسال میکنید. فقط در هر لحظه ای که هستید، در اون چند دقیقه که معمولا 15 الی 20 دقیقه طول میکشه، نام شخص رو توی ذهنتون داشته باشید، شهر محل سکونت رو داشته باشید و تاریخ تولد با عنوان کد آگاهی پرتوجو. اینها رو توی ذهن داشته باشید و همینقدر که نیت داشته باشید که میخواید آگاهی پرتوجو رو با آگاهی خودتون همسو کنید، کفایت میکنه. نیازی به اجبار وجود نداره. این اصل مطلبی بود که لازم بود در ارتباط با ریکی از راه دور براتون توضیح بدم. و البته عزیزان یک مطلب موند، اون استفاده از سمبل های ریکیه. مثلا در ریکی اسویی سمبل هایی با خط ژاپنی وجود داره که بسیار هم پرقدرته و به جاش عمل میکنه. ولی در ریکی پورتال قدرت سمبل ما بسیار ساده تر و قابل فهم تره. سمبل ارسال انرژی یک دیش ماهواره است. یک دیش ماهواره مثل یک کاسه طلایی میمونه که پرتو بخش باید به صورت دیش روی سر خودش تصورش کنه که آگاهی رو داره ارسال میکنه و پرتوجو باید به صورت یک کاسه وارونه روی سرش حس کنه که داره امواج رو میگیره، امواج آگاهی رو میگیره. و در ریکی الماس اتری هم یک تکه الماس بود که باید روی سر تصور کرد. هم پرتوجو هم پرتو بخش فرقی نمیکنه. سمبل در این دو سبک بسیار ساده هستش.
که باید استفاده کنید تا نتیجه عملتون کاملا واضح‌تر و قوی‌تر باشه. و اما در پایان لازمه که قطع ارتباط کنید. خیلی راحت میتونید زبونی به زبون بیارید، یعنی در ذهنتون تکرار کنید که هر نوع ارتباط آگاهی رو با شخص فلانی قطع میکنم. میتونید دستاتون رو هم چند بار تکون بدید و حتی برید دستاتون و کف پاهاتون رو آب بزنید بشورید تا قطع ارتباط انرژیک با سوژه یا پرتوجو انجام بشه. این تمام مطالبی بود که راجع به ریکی از راه دور میشد عنوان کرد. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.